سلام. امروزه کابل‌های فیبر نوری بخش عمده از زیرساخت‌های ارتباطی جهان رو تشکیل میدن. برآوردها نشون میده چندین میلیارد کیلومتر فیبر نوری در زیر زمین، در بستر دریاها و شبکه‌های شهری نصب شده و یک جورایی ستون فقرات اینترنت، مرکز داده و ارتباطات صنعتی رو داره شکل میده. معمولاً اولین ویژگی که درباره فیبر نوری مطرح میشه، سرعت بسیار بالای انتقال داده هاست. به ویژه در بحث اینترنت، شبکه‌های مخابراتی، سازمان‌های بزرگ و ارتباطات بین‌المللی. اما پشت این سرعت بالا یک پدیده فیزیکی دقیق و کاملاً مهندسی شده قرار گرفته. در این ویدیو به صورت انیمیشن آموزشی بررسی می‌کنیم که نور چطور میتونه داخل یه رشته شیشه‌ای بسیار نازک حرکت کنه و شکسته نشه. حتی زمانی که این رشته بارها خم میشه یا در مسیرهای پیچیده کابل‌کشی قرار میگیره. فیبر نوری برای نخستین بار در سال 1970 توسط شرکت کورنینگ توسعه داده شد و نقطه عطفی در صنعت ارتباطات نوری، مخابرات و زیرساخت‌های فناوری اطلاعات به شمار میره. میدونیم که سرعت نور در خلا حدود 300,000 کیلومتر بر ثانیه است. اما هنگام عبور از محیط‌هایی مثل شیشه یا آب، سرعتش کاهش پیدا میکنه. این تغییر رفتار به مفهومی به نام ضریب شکست مربوط میشه. یعنی نحوه تغییر سرعت و مسیر نور هنگام ورود از یک محیط به محیط دیگه. برای مثال، وقتی نور از داخل آب به سطح اون میرسه، معمولاً دچار شکستگی میشه و مسیرش تغییر میکنه. اما اگر زاویه برخورد نور از یک حد مشخصی بیشتر باشه، نور به جای خروج از اون محیط به طور کامل باستاب میشه. به این پدیده باستاب کلی داخلی یا توتال اینترنال ریفلکشن میگیم و دقیقاً همین اصل فیزیکیه که در طراحی فیبر نوری استفاده شده و باعث میشه نور مثل حرکت در یک مسیر آینه‌ای بارها داخل فیبر باستاب بشه و بدون اتلاف قابل توجهی تا انتهای اون کابل منتقل بشه. فیبرهای نوری بسیار ظریفن. در بعضی کاربردها قطر اونها تقریباً به اندازه موی انسانه. با این حال همین ساختار ظریف نقش مهمی در انتقال و پایداری داده با حداقل نویز و تداخل الکترومغناطیسی ایفا میکنه. هر کابل نوری به طور استاندارد از 3 بخش اصلی تشکیل شده: هسته یا کور، روکش یا همون غلاف که بهش کلادینگ میگن و لایه محافظتی یا همون کاور. هسته بخش مرکز اون فیبره که سیگنال نوری دقیقاً از اون عبور میکنه و روکش اطراف هسته داره شکست متفاوتیه و شرایط لازم برای بازتاب کلی داخلی رو فراهم میکنه تا نور از مسیر خودش خارج نشه. لایه محافظتی هم وظیفه حفظ مکانیکی رو داره، افزایش دوام و ایمنی فیبر در برابر تابش‌های محیطی. از نظر کاربرد صنعتی و شبکه‌ای، فیبرهای نوری به 2 دسته اصلی تقسیم میشن: فیبرهای تک حالته و فیبرهای چند حالته که مولتی مود بهش میگیم. در فیبرهای تک حالته قطر هسته خیلی کوچیک‌تره. در این ساختار نور تقریباً در این مسیر مستقیم حرکت میکنه که اون رو برای مسافت طولانی و شبکه‌های بین شهری، حتی بین قاره‌ای و زیرساخت‌های مخابراتی ایدئال میکنه. در مقابل فیبرهای چند حالته دارای هسته بزرگتری هستند. این فیبرها امکان عبور همزمان چند مسیر نوری رو فراهم میکنن و بیشتر در شبکه‌های محلی، ساختمان‌ها، دیتا سنترها و سیستم‌های ارتباطی سازمانی استفاده میشن. هزینه کمتر و نصب آسان‌تری هم دارن. اونها برای فواصل کوتاه گزینه اقتصادی و کاربردی هستند. اطلاعات در فیبر نوری به صورت سیگنال‌های نوری و به روش روشن و خاموش یا همون باینری منتقل میشه که 0 و 1 و این 0 و 1 های دیجیتالی در مقصد توسط تجهیزات اپتوالکترونیکی به سیگنال‌های الکتریکی و داده‌های باینری تبدیل میشن و برای افزایش ظرفیت انتقال داده در زیرساخت‌های مدرن از تکنیکی به نام مولتیپلکسینگ استفاده میشه. در این روش چند سیگنال نوری با طول موج‌های متفاوت به طور همزمان در یک فیبر نوری واحد ارسال میشن و در سمت مقصد یا جایی که میخواد دریافت کنه این سیگنال ها از هم تفکیک میشن و هر کدوم به داده های مستقلی تبدیل میشن. روشی که نقش کلیدی در شبکه‌های پرظرفیت، اینترنت جهانی و سیستم‌های ارتباط صنعتی رو داره. اگر این ویدیو برات مفید بود لطفاً لایکش کن و کانال ما رو سابسکرایب کن که ویدیوهای بعد رو از دست ندی. تا دیداری بعد، بدرود.